ساعت 2 بامداد چهارشنبه 10 مرداد 1403 ماموران امنیتی در مجتمع حفاظت شده‌ای در شمالی ترین نقطه تهران با صدای مهیب یک انفجار از خواب پریدند. آنها به سرعت به محل وقوع انفجار در طبقه پنجم ساختمان دویدند. دود و گرد و خاک کل فضا را پر کرده بود. نیروهای امداد و تیم پزشکی نیز که به سرعت خود را به طبقه پنجم رساندند کاری از دستشان بر نیامد. اسماعیل هنیه رهبر حماس که در تهران در این اقامتگاه حضور داشت در دم کشته شده بود و محافظش نیز که به شدت آسیب دیده بود دقایقی بعد جان داد. هنیه روز قبل از آن برای شرکت در مراسم تحلیف مسعود پزشکیان رئیس جمهور تازه انتخاب شده ایران به تهران آمده بود. سپاه قدس ایران که همچون همیشه میزبان او در سفر به تهران بود، او را به همراه دیگر رهبران فلسطینی حاضر در مراسم در مجتمع حفاظت شده امام علی سپاه در سعدآباد اسکان داده بود. هنیه 5 ماه قبل نیز که به تهران آمده بود در همین اتاق اقامت داشت. ماموران موساد در تهران از 3 سال قبل مجتمع امام علی را زیر نظر گرفته و از طریق عوامل نفوذی خود با تمام جزئیات داخل این مجتمع آشنا شده و از رفت و آمدها به آن خبر داشتند. 5 ماه قبل در فروردین 403 که هنیه به تهران آمد، موساد تصمیم گرفت طرح ترور او در ایران را در سفر بعدیش اجرا کند. اجرای ترور به گروه سرنیزه سپرده شد. گروهی مخفی که پیش از آن دست کم 2 ترور موفق را در تهران اجرا کرده بود. ترور عبدالله احمد عبدالله معروف به ابو محمد المصری، مرد شماره 2 القاعده و دخترش مریم، همسر پسر اسامه بن لادن در خیابان پاسداران تهران در مرداد 1399 و ترور محسن فخریزاده، مغز متفکر برنامه هسته‌ای ایران در آذر همان سال. سلام و خوش آمدید به کانال پروفایل. ما در این ویدیو داستان زندگی اسماعیل هنیه و چگونگی ترور او در تهران را برایتان روایت می‌کنیم. اما تا انتهای این ویدیو همراه باشید تا داستان نفوذ مأموران موساد در مهمترین نهادهای امنیتی ایران را بشنوید و از جزئیات نحوه کشته شدن رهبر حماس در تهران باخبر شوید. اگر تا حالا عضو کانال ما نشدید، لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و با لایک کردن و اشتراک گذاری این ویدیو از ما حمایت کنید. اسماعیل عبدالسلام احمد هنیه در سال 1962 میلادی یا 1340 خورشیدی در اردوگاه آوارگان عشاتی در نوار غزه به دنیا آمد. تولد او تنها چند سال پس از تأسیس دولت اسرائیل و آوارگی گسترده فلسطینیان که روز نکبت نامیده می شود رخ داد. خانواده هنیه مانند هزاران خانواده دیگر از خانه و زمینهای خود در منطقه‌ای که اکنون بخشی از جنوب اسرائیل است آواره شده بودند. زندگی در اردوگاه عشاتی که یکی از متراکم‌ترین مناطق مسکونی جهان است، تأثیر عمیقی بر شکلگیری شخصیت و دیدگاه‌های هنیه داشت. او در محیطی رشد کرد که فقر، محدودیت و حس عمیق از دست دادن وطن و رانده شدن از خانه‌های خود در آن موج می‌زد. با این حال، این محیط حس قوی همبستگی اجتماعی و هویت جمعی را در میان ساکنانش پرورش می‌داد. علیرغم شرایط دشوار، هنیه توانست به تحصیلات خود ادامه دهد. او در مدارس تحت اداره آژانس امداد سازمان ملل برای آوارگان فلسطینی تحصیل کرد و سپس به دانشگاه اسلامی غزه راه یافت. در دانشگاه او در رشته ادبیات عرب تحصیل کرد و در سال 1987 فارغ التحصیل شد. دوران دانشگاه نقطه عطفی در زندگی هنیه بود. در این دوره بود که او با افکار اسلام سیاسی آشنا شد و به جنبش اخوان المسلمین گرایش پیدا کرد.
این گرایش بعدها نقش مهمی در مسیر سیاسی او ایفا کرد. همزمان با تحصیل، هنیه شاهد تحولات سیاسی مهمی در منطقه بود. اشغال نوار غزه توسط اسرائیل، تنش‌های فزاینده میان فلسطینیان و نیروهای اشغالگر و شکلگیری جنبش‌های مقاومت همگی بر افکار و جهتگیری سیاسی او تأثیر گذاشتند. سال 1987 همزمان با فارغ التحصیلی هنیه از دانشگاه، نقطه عطف دیگری در تاریخ فلسطین رقم خورد. آغاز انتفاضه اول. این قیام مردمی علیه اشغال اسرائیل که عمدتاً با اعتراضات خیابانی و نافرمانی مدنی همراه بود، تأثیر عمیقی بر جامعه فلسطین گذاشت. هنیه در تظاهرات انتفاضه اول شرکت کرد و توسط دادگاه نظامی اسرائیل به زندان محکوم شد. این اولین تجربه او از زندان بود، اما آخرین آن نبود. در بحبوحه این تحولات، جنبش مقاومت اسلامی حماس در دسامبر 1987 اعلام موجودیت کرد. حماس که از دل اخوان المسلمین برخاسته بود، خود را به عنوان یک جایگزین اسلامگرا برای سازمان آزادیبخش فلسطین صاف به رهبری یاسر عرفات معرفی کرد. هنیه با توجه به پیشینه فکریش به سرعت به این جنبش جدید پیوست. او در سالهای اولیه فعالیت حماس نقش فعالی در سازماندهی و گسترش این جنبش در غزه ایفا کرد. هنیه که در دانشگاه اسلامی غزه به تدریس مشغول بود، از موقعیت خود برای جذب دانشجویان به سمت حماس استفاده می‌کرد. اما این فعالیت‌ها بدون هزینه نبود و او بار دیگر در سال 1988 توسط اسرائیل بازداشت و به مدت 6 ماه زندانی شد. 1 سال بعد اسرائیل بار دیگر هنیه را دستگیر کرد و او 3 سال دیگر را در زندان‌های اسرائیل گذراند. پس از آزادی در سال 1992، اسرائیل او را به همراه رهبران ارشد حماس، عبدالعزیز رنتیسی، محمود الزهار و بیش از 400 عضو دیگر حماس از وطن خود اخراج کرده و به جنوب لبنان تبعید کرد. دوران تبعید علیرغم سختی‌ها فرصتی برای هنیه فراهم کرد تا با دیگر رهبران فلسطینی ارتباط نزدیکتری برقرار کند و تجربیات خود را گسترش دهد. پس از حدود 1 سال و در پی فشارهای بین المللی، اسرائیل اجازه بازگشت تبعید شدگان را صادر کرد. هنیه در دسامبر 1993 به غزه بازگشت و بلافاصله فعالیت‌های خود را از سر گرفت. او در همان سال به ریاست دانشگاه اسلامی غزه منصوب شد. بازگشت اسماعیل هنیه به فلسطین همزمان بود با دوران پس از توافقنامه اسلو. این توافق که در سپتامبر 1993 بین اسرائیل و سازمان آزادیبخش فلسطین امضا شده بود، چشمانداز تشکیل یک دولت فلسطینی را ترسیم می‌کرد. اما حماس از جمله هنیه با این توافق مخالف بودند و آن را خیانت به آرمان فلسطین می‌دانستند. در این دوره هنیه نقش مهمی در سازماندهی مخالفت‌ها با روند صلح اسلو ایفا کرد. او که اکنون به عنوان یکی از چهره‌های شاخص حماس در غزه شناخته می‌شد، در تظاهرات و اعتراض علیه تشکیلات خودگردان فلسطین و توافق با اسرائیل شرکت می‌کرد. در سال 1993 پس از آزاد شدن شیخ احمد یاسین، بنیانگذار حماس از زندان، هنیه به عنوان رئیس دفتر او منصوب شد. رابطه نزدیک بین این دو و همچنین توانایی‌های سازمانی و سخنوری هنیه او را به جایگاه بالاتری در این گروه ارتقا داد و او نماینده حماس در تشکیلات خودگردان فلسطینی شد. آغاز انتفاضه دوم در سپتامبر 2000 نقطه عطف دیگری در تاریخ فلسطین و مسیر سیاسی هنیه بود. این دوره با اعتراضات گسترده فلسطینی‌ها، حملات انتحاری و عملیات خشن نظامی اسرائیل همراه بود. حماس نقش فعالی در این قیام داشت و محبوبیت آن در میان فلسطینیان افزایش یافت. در این دوره هنیه به عنوان یکی از سخنگویان اصلی حماس ظاهر شد. او در مصاحبه‌ها و سخنرانی‌های متعدد مواضع حماس را تشریح می‌کرد و به نماد مقاومت در برابر اشغال تبدیل شد.
در سپتامبر 2003 هنیه و احمد یاسین در یک حمله هوایی اسرائیل به یک ساختمان مسکونی در شهر غزه به طور جزئی زخمی شدند. این دو پس از شنیدن صدای هواپیمای اسرائیلی که نزدیک میشد، لحظاتی پیش از برخورد بمب از ساختمان خارج شده بودند. 6 ماه بعد احمد یاسین پس از نماز صبح در حالی که از مسجد خارج میشد، هدف حمله هلیکوپترهای جنگی اسرائیلی قرار گرفت و کشته شد. کمتر از 1 ماه بعد عبدالعزیز رنتیسی رهبر جدید حماس نیز به همین سرنوشت دچار شد. این ضربات سنگین رهبری حماس را با چالش جدی مواجه کرد. در این شرایط نقش اسماعیل هنیه در حماس بیش از پیش افزایش یافت. او که اکنون یکی از معدود رهبران با تجربه باقی مانده حماس در غزه بود، مسئولیت‌های بیشتری بر عهده گرفت. توانایی او در حفظ انسجام جنبش در این دوران دشوار، جایگاه او را در میان اعضای حماس تقویت کرد. سال 2006 نقطه عطفی در تاریخ فلسطین و زندگی سیاسی هنیه بود. حماس تصمیم گرفت برای اولین بار در انتخابات پارلمانی فلسطین شرکت کند. این تصمیم تغییری استراتژیک در رویکرد حماس محسوب می‌شد که تا پیش از آن مشروعیت تشکیلات خودگردان فلسطین را به رسمیت نمی‌شناخت. با وجود اینکه محمود الزهار مسن‌ترین رهبر ارشد حماس در آن زمان محسوب می‌شد، هنیه رهبری کارزار انتخاباتی این گروه برای انتخابات 25 ژانویه را به عهده گرفت. او رهبری فهرست تغییر و اصلاح حماس را بر عهده داشت و کمپین انتخاباتی موفقی را هدایت کرد. شعارهای ضد فساد، وعده بهبود خدمات اجتماعی و تأکید بر مقاومت در برابر اشغال پیام‌های اصلی این کمپین بودند. نتیجه انتخابات شگفتی بزرگی را رقم زد. حماس با کسب اکثریت کرسی‌های پارلمان فلسطین، جنبش فتح را که سالها بر سیاست فلسطین مسلط بود، شکست داد. این پیروزی هنیه را در موقعیتی قرار داد که هرگز تصور نمی‌کرد. نخست وزیری تشکیلات خودگردان فلسطین. پیروزی حماس در انتخابات 2006 و انتصاب هنیه به عنوان نخست وزیر، آغاز دوره‌ای پرچالش در تاریخ فلسطین و زندگی سیاسی او بود. در پی این پیروزی، محمود عباس رئیس دولت خودگردان فلسطینی از حماس خواست تا دولت جدید تشکیل دهد. اما هفته‌ها مذاکره برای تشکیل ائتلاف با گروه فلسطینی فتح و دیگر جناح‌های فلسطینی شکست خورد و هنیه مجبور شد دولتی عمدتاً متشکل از نیروهای نزدیک به خود و چند تکنوکرات تشکیل دهد. هنیه هنگام ارائه برنامه دولت خود از آمریکا و اتحادیه اروپا خواست تا تهدیدهایشان را برای قطع کمک به تشکیلات خودگردان فلسطین عملی نکنند. آنها از پذیرش دولت جدید فلسطین خودداری کرده و کمک خود را به رسمیت شناختن اسرائیل از طرف حماس مشروط کرده بودند. اسماعیل هنیه تأکید کرد که فلسطینی‌ها حق دارند به مبارزه خود برای استقلال ادامه دهند، اما در عین حال گفت که می‌خواهد با میانجی‌های بین‌المللی برای حل مناقشه گفتگو کند. او گفت دولت ما از هیچ تلاشی برای رسیدن به صلح عادلانه در منطقه، پایان دادن به اشغال و بازستاندن حقوق فلسطینی‌ها دریغ نخواهد کرد. حالا هنیه در مقام نخست وزیر با چالش‌های متعددی روبرو بود. از یک سو فشارهای بین المللی برای به رسمیت شناختن اسرائیل و کنار گذاشتن مقاومت مسلحانه وجود داشت و از سوی دیگر او باید به اصول و ارزش‌های حماس وفادار می‌ماند. این تعارض مدیریت دولت را برای او بسیار دشوار کرده بود. علاوه بر این تنش‌های داخلی میان حماس و جنبش فتح، حزب رئیس جمهور محمود عباس به سرعت افزایش یافت. این تنش‌ها در نهایت در ژوئن 2007 به درگیری‌های مسلحانه در نوار غزه منجر شد که طی آن حماس کنترل کامل این منطقه را به دست گرفت. محمود عباس در واکنش به این رویداد هنیه را از سمت نخست وزیری برکنار کرد، اما او این تصمیم عباس را نپذیرفت و آن را غیر قانونی خواند.
هنیه در آن زمان گفت که دولت او به انجام وظایفش ادامه خواهد داد و مسئولیت‌های ملی خود در قبال مردم فلسطین را رها نخواهد کرد. هنیه بعدها خواهان برقراری آشتی فلسطینی با جنبش فتح به رهبری محمود عباس شد و بارها اعلام کرد که حاضر است در چارچوب آشتی همه جانبه از مقام خود کناره‌گیری کند. او در نهایت در سال 2014 این کار را کرد و به نفع رامی حمدالله از مقامش کناره گرفت. با افزایش اختلاف میان حماس و فتح، هنیه به عنوان رهبر دولت حماس در غزه به فعالیت خود ادامه داد. او با چالش‌های عظیمی روبرو بود: محاصره شدید نوار غزه، فقر گسترده، بیکاری بالا و کمبود منابع اساسی. علیرغم این مشکلات، هنیه و حماس توانستند کنترل خود بر غزه را حفظ کنند و حتی در مواردی حمایت مردمی خود را افزایش دهند. در سال 2017 تحول مهمی در زندگی سیاسی هنیه رخ داد. او به عنوان رئیس دفتر سیاسی حماس انتخاب شد و جایگزین خالد مشعل شد. این انتصاب هنیه را به بالاترین مقام در ساختار رهبری حماس ارتقا داد. او در این سمت مسئولیت هدایت سیاست‌های کلی حماس و روابط آن با دیگر کشورها و گروه‌ها را بر عهده گرفت. از همان زمان بود که او به قطر رفت و در 7 سال مابقی عمرش دور از فلسطین و در دفتر سیاسی جنبش حماس در قطر مستقر بود. در مقام رهبر حماس، هنیه تلاش کرد تا روابط این جنبش را با کشورهای منطقه بهبود بخشد. او سفرهایی به کشورهایی مثل مصر، ایران و ترکیه انجام داد و سعی کرد حمایت سیاسی و مالی برای غزه جلب کند. همچنین او تلاش‌هایی برای آشتی با فتح و پایان دادن به شکاف داخلی فلسطین انجام داد، هرچند این تلاش‌ها هیچگاه به نتیجه نرسید. یکی از چالش‌های اصلی هنیه در این دوره حفظ تعادل میان مواضع سرسختانه در برابر اسرائیل و نیاز به بهبود شرایط زندگی در غزه بود. از یک سو او بر حق مقاومت و عدم شناسایی اسرائیل تأکید می‌کرد و از سوی دیگر باید راه‌هایی برای کاهش محاصره اقتصادی و بهبود وضعیت غزه می‌یافت. در سالهای اخیر هنیه نقش مهمی در مذاکرات غیر مستقیم با اسرائیل با میانجیگری مصر و قطر ایفا کرده بود. این مذاکرات که عمدتاً حول محور آتشبس‌های موقت و تبادل اسرا می‌چرخید، نشان دهنده پیچیدگی موقعیت هنیه بود. رهبری که همچنان بر مقاومت تأکید داشت، اما در عین حال باید راه‌هایی برای تعامل محدود با دشمن بیابد. در طول دوران رهبری هنیه، حماس تلاش کرد تا چهره خود را در سطح بین‌المللی بهبود ببخشد. تغییراتی در منشور حماس در سال 2017 که برخی مواضع تندروانه را تعدیل می‌کرد، بخشی از این تلاش‌ها بود. هنیه در این راستا سعی کرده بود تا حماس را به عنوان یک جنبش مقاومت ملی و نه یک گروه افراطی معرفی کند. با این حال در سال 2018 آمریکا اسماعیل هنیه را در لیست تروریستی خود گذاشت و تحریم‌های علیه او اعمال کرد. وزارت خارجه آمریکا در بیانیه‌ای گفت که هنیه ارتباط نزدیکی با شاخه نظامی حماس دارد و حامی مبارزه مسلحانه از جمله علیه غیر نظامیان بوده. حمله نیروهای حماس به اسرائیل در 7 اکتبر 2023 نقطه عطف مهمی در تاریخ درگیری اسرائیل و فلسطین و همچنین در دوران رهبری اسماعیل هنیه بود. در این روز حماس عملیات گسترده‌ای را علیه اسرائیل آغاز کرد که شامل حملات راکتی و نفوذ نیروهای مسلح به داخل اسرائیل بود. این حمله که به نام عملیات طوفان الاقصی شناخته شد، غافلگیری بزرگی برای اسرائیل و جامعه جهانی محسوب می‌شد. هنیه این حمله را پاسخی به سالها اشغال و محاصره غزه توصیف کرد و آن را نقطه عطفی در مبارزه فلسطینیان دانست. واکنش اسرائیل به این حملات آغاز یک جنگ تمام عیار در غزه بود. حملات هوایی گسترده و سپس عملیات زمینی اسرائیل در غزه منجر به تلفات سنگین غیر نظامیان و تخریب گسترده زیرساخت‌های این منطقه شد.
در طول این دوره موقعیت هنیه به عنوان رهبر حماس با چالش‌های جدی روبرو بود. از یک سو او باید پاسخگوی تلفات سنگین و ویرانی گسترده در غزه می بود و از سوی دیگر باید موضع حماس در برابر اسرائیل را حفظ می کرد. این تعادل ظریف مهارت‌های سیاسی و رهبری او را به شدت در معرض آزمون قرار داده بود. در جریان حملات سنگین اسرائیل به نوار غزه در سال 2024 بود که 3 پسر اسماعیل هنیه و تعدادی از نوه‌های او در غزه کشته شدند. حازم، امیر و محمد، پسران هنیه، روز عید فطر همراه با فرزندان خود عازم دیدار با بستگانشان در اردوگاه پناهندگان ساحل در غرب غزه بودند که هدف حمله قرار گرفتند. هنگامی که آنها با یک خودرو در باریکه غزه رانندگی می‌کردند و لحظات قبل از رسیدن به مقصد، یک هواپیمای اسرائیلی آنها را هدف چند موشک قرار داد و وسیله نقلیه آنها را منهدم کرد و خود آنها را کشت. اسماعیل هنیه هنگام عیادت از زخمی‌های جنگ غزه که برای درمان در یک بیمارستان در دوحه پایتخت قطر بستری بودند و در حالی که از او فیلم برداری می‌شد، خبر کشته شدن پسران و نوه‌هایش را دریافت کرد. الله يسهل عليهم الله يسهل. در این فیلم فردی که به شدت گریه می‌کرد از غزه با او تماس گرفت و با صدای گریان خبر داد که تعدادی از فرزندان و نوه‌های او کشته شدند. اسماعیل هنیه بعداً در یک بیانیه مطبوعاتی گفت که خون فرزندانم و نوه‌های شهیدم رنگین‌تر از خون دیگر مردم فلسطین نیست و افزود که خدا را برای این افتخار شکر می‌کند. هنیه با تایید کشته شدن نزدیک به 60 نفر از بستگانش در جریان حمله اسرائیل به غزه گفت: همه فرزندان فلسطینی و خانواده‌های ساکنان نوار غزه بهای سنگینی را در این جنگ پرداختند. برای بسیاری از فلسطینیان از دست دادن اعضای خانواده هنیه نمادی از رنج جمعی مردم غزه تلقی می‌شد. اسماعیل هنیه که برای شرکت در مراسم تحلیف مسعود پزشکیان رئیس جمهور جدید ایران به تهران رفته بود، ساعت 2 بامداد چهارشنبه 10 مرداد 1403 در محل اقامتش در مجتمع حفاظت شده‌ای در شمال تهران کشته شد. در ساعات اولیه پس از ترور، گمانه‌زنی‌ها بلافاصله بر این احتمال متمرکز شد که اسرائیل هنیه را با یک موشک، احتمالاً دوش پرتاب یا از یک پهپاد هدف قرار داده است. مشابه آنچه اسرائیل چند ماه قبل موشکی را به یک مرکز تأسیسات اتمی در اصفهان شلیک کرده بود. خبرگزاری تسنیم رسانه سپاه پاسداران گزارش داد که شاهدان میگویند جسمی مانند موشک به پنجره اتاق هنیه اصابت کرده و منفجر شده است. با توجه به ساختمان محل اقامت هنیه که در دامنه‌های کوه البرز در شمال تهران قرار داشته و از 3 جهت از روی کوههای اطراف امکان شلیک به سمت اتاق وجود دارد، بسیاری گمان می‌کنند احتمالاً او از طریق موشک‌های ضد زره از جمله موشک اسرائیلی اسپایک هدف قرار گرفته. ما در ویدیوی دیگری در کانال آدمیرال به این فرضیه پرداخته و درباره موشک اسپایک و قابلیت‌های آن توضیح داده ایم. لینک این ویدیو در بالای این صفحه و همچنین در توضیحات همین ویدیو آمده است. اما فرضیه‌های دیگری نیز درباره نحوه کشته شدن هنیه وجود دارد. Patrolling the south quarter, entering a cul-de-sac. استفاده از کوادکوپترهای مسلح به مواد منفجره شبیه کوادکوپتری که اسرائیل 2 سال قبل رونمایی کرد نیز می‌تواند یکی از احتمالات جدی برای ترور هنیه در تهران باشد. همانطور که در این تصاویر می‌بینید، کوادکوپتر لانیوس به گونه‌ای طراحی شده که به آن قابلیت مانور بالا و پرواز در فضاهای محدود شهری را می‌دهد.
این پهپاد مجهز به سیستم‌های هوش مصنوعی پیشرفته است که به آن امکان ناوبری خودکار و شناسایی اهداف را می‌دهد. سنسورهای متعدد از جمله دوربین‌های با کیفیت بالا، حسگرهای مادون قرمز و سیستم‌های تشخیص حرکت به لانیوس کمک می‌کند تا محیط اطراف خود را اسکن و تحلیل کند. این قابلیت‌ها به پهپاد اجازه می‌دهد تا در محیط‌های پیچیده شهری مانند ساختمان‌ها، تونل‌ها و فضاهای بسته حرکت کند. اما تصاویر منتشر شده از محل ترور هنیه نشان می‌دهد تخریب دیواره بیرونی بیش از قدرت تخریب لانیوس است و اگر احتمالاً اسرائیل از پهپاد برای این عملیات استفاده کرده باشد، پهپادهای دیگری برای ترور رهبر حماس به کار گرفته شده. آنچه تاکنون درباره ترور اسماعیل هنیه میتوان گفت، نفوذ عمیق سازمان جاسوسی اسرائیل موساد در برخی سازمانها و نهادهای ایران است، به گونه‌ای که دست موساد و گروه سرنیزه‌اش در ایران برای ترور و یا سرقت سری ترین اسناد هسته‌ای کشور باز است. عجیبان که جزئیات فعالیت‌های سپاه قدس در مجتمع امام علی و حضور مهمان‌های خارجی در این ساختمان 7 سال قبل توسط یک کاربر اسرائیلی توییتر منتشر شده و مختصات دقیق ساختمان آن نیز اعلام شده بود. آنطور که برخی منابع خبری میگویند، موساد چند جاسوس در میان نیروهای این مجتمع داشته و همه تحرکات و اتفاقات در آن به اسرائیل گزارش می‌شده. برخلاف برخی گمانه‌زنی‌ها درباره اصابت موشک هدایت شونده، روزنامه نیویورک تایمز به نقل از 7 مقام خاورمیانه از جمله 2 ایرانی و 1 آمریکایی و چند اسرائیلی میگوید اسماعیل هنیه توسط یک بمب مخفی ترور شده. به گفته منابع اسرائیلی، بمب تقریباً 2 ماه پیش به این مهمانسرا که توسط سپاه اداره و حفاظت می شود منتقل و در محلی مخفی کار گذاشته شده بود. مقامات اسرائیلی گفتند که بمب از راه دور منفجر شد، پس از آنکه تایید شد که او در اتاقش در مهمانسراست. انفجار ساختمان را لرزاند. برخی از شیشه ها را شکست و باعث ریزش جزئی دیوار بیرونی شد. به نوشته نیویورک تایمز، نحوه نگهداری بمب در مهمانسرا هنوز مشخص نیست. مقامات اسرائیلی گفتند که برنامه‌ریزی برای این ترور ماه‌ها به طول انجامید و مستلزم نظارت گسترده بر محوطه بود. به گفته نیویورک تایمز، بعد از انفجار بمب، کارکنان ساختمان مبهوت دویدند تا منبع سر و صدای مهیب را پیدا کنند و آنها به اتاقی که هنیه با محافظش در آن اقامت داشت هدایت شدند. این مجتمع دارای یک تیم پزشکی است که بلافاصله پس از انفجار به اتاق رفتند. تیم پزشکی اعلام کرد که هنیه بلافاصله فوت کرده. آنها سعی کردند محافظ را احیا کنند، اما او نیز جان داده بود. بر اساس گزارش‌ها، زیاد نخاله، رهبر جهاد اسلامی فلسطین نیز در اتاق دیگری در مجاورت هنیه اقامت داشت. اتاق او آسیب چندانی ندیده بود که این نشان از برنامه‌ریزی دقیق برای هدف قرار دادن هنیه داشت. بلافاصله خلیل الحیا، معاون فرمانده حماس در نوار غزه که او نیز در تهران بود، در محل حاضر شد و جسد هنیه را دید. به گفته نیویورک تایمز، جریان ترور بلافاصله به سردار اسماعیل قاآنی، فرمانده سپاه قدس، اطلاع داده شد. او در نیمه‌های شب به آیت الله خامنه‌ای رهبر ایران اطلاع داده و او را از خواب بیدار کرد. ادعای نیویورک تایمز درباره انتقال بمب به داخل ساختمان تنها یکی از گزینه‌هاست و نمی‌توان چندان به این گزارش اعتماد کرد. آنطور که از محتوای این گزارش برمی‌آید، ادعای انتقال بمب و مخفی کردن آن در مهمانسرا صرفاً از طرف منابع اسرائیلی به این روزنامه گزارش شده و احتمال دارد با هدف خاصی اعلام شده باشد. یکی از این اهداف داخلی نشان دادن عوامل ترور هنیه است، به گونه‌ای که هیچ بار حقوقی برای اسرائیل در پی نداشته باشد و ایرانیان مزدور اسرائیل را عامل ترور او معرفی نماید.
منابع نزدیک به سپاه انتقال بمب به ساختمان و انفجار آن را رد کردند. خبرگزاری فارس وابسته به سپاه پاسداران اعلام کرده که محل اقامت هنیه مورد اصابت پرتابه هوا به زمین قرار گرفته که بخش‌هایی از سقف و پنجره محل اقامت او تخریب شده و هنیه و یکی از محافظانش کشته شده‌اند. اگر روایت خبرگزاری‌های فارس و تسنیم وابسته به سپاه درست باشد، احتمالاً مأموران موساد با موشک ضد زره اسپایک هنیه را هدف قرار دادند. ما در کانال دیگرمان آدمیرال با بررسی قابلیت‌های این موشک به چگونگی استفاده از آن برای ترور رهبر حماس پرداخته‌ایم که شما را به تماشای آن دعوت می‌کنیم. این هم داستان زندگی اسماعیل هنیه، رهبر حماس، سیاستمداری که در قلب تهران توسط مأموران موساد کشته شد. نظر شما درباره هنیه و ترور او در ایران و همچنین جریان نفوذ موساد در ایران چیست؟ لطفاً نظرات خود را در کامنت ها برایمان بنویسید. اگر هم از این ویدیو خوشتون اومده اون رو لایک کنید و به اشتراک بگذارید. اگر هم تا حالا عضو کانال ما نشدید لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و اون علامت زنگوله را هم بزنید تا از ویدیوهای بعدی ما هم باخبر شوید.